بابک سلیمانی هستم، متولد سال 1358 در تهران. من در 31 سالگی وارد این عرصه شدم. میتونم بگم که جذابیتی که برام داشت در ابتدا مکانیزم الماس بود و در ادامه علاقه‌ای که به هندسه فضایی داشتم، جدایی از هندسه سنتی که استفاده میشد در آینه کاری، باعث شد که این کار رو امتداد بدم و درش فعالیت بکنم. یه دوره 2 ساله نقشه کشی ساختمان گذروندم، بعدش هم معماری داخلی گذروندم 2 ساله. 4 سالش به این نحو گذشت. بعد دیگه ادامه ندادم. تو زمینه دکوراسیون داخلی که 7-8 سال فعالیت کردم. بعدش دیگه به قول معروف وارد این آینه‌ای که همه باش میشناسن شدم. بابک از همون شروع اوایل زندگی یک مثلا کشش ذهنی به بعد فنی مسئله داشت. یعنی اسباب بازیایی که انتخاب میکرد نشون دهنده این بود که ایشون مثلا گرایش فنی داره، ذهنش به طرف مسائل فنی مثلا جاذبه داره. و اسباب بازیاش مثلا چند تا آچار پلاستیکی بود، خودش یک جعبه ابزاری درست کرده بود که این همیشه همراهش بود و تلاش میکرد که مثلا در این زمینه فکرش رو مشغول بکنه. در سخت‌ترین شرایط زندگی ما بابک به دنیا آمد، هم تو انقلاب و هم تو جنگ. ما خیلی مثل الان که خانواده‌ها وقت میذارن برای بچه‌هاشون نبودیم، درگیر جنگ و سختی‌ها دیگه. شاید بقیه فقط یه صدای آژیر میشنیدن، ولی ما خود جنگ بودیم. توقعی که از آینه میرفت این بود که یه جایی باشه خودتو ببینی توش، این چیزی خلق نمیشد. بعد هم که بعضی مدتی خب کارهای خانم منیر رو دیدم، خب خیلی برام جذابیت داشت. اون کارهای فاخر و اون کارهای عظیمی که انجام داده بودن تو ذهن آدم میمونه همیشه و خب میشه گفت سرمنشأ الهامم بوده تا یه حد زیادی. یه مدتی با کارهای هنری چوب ایشون مشغول شد و خب البته خب چیز برجسته‌ای ارائه نکرد مثلا در بعد کارهای هنری چوب. و نهایتاً بعضی موقع ما دیدیم که این رو کارهای مثلا شیشه و آینه رو هم آورد بهش تلفیق کرد و به تدریج به اصطلاح بعد چوبش کمتر شد و نهایتاً ایشون بیشتر گرایش پیدا کرد به مسئله به بعد شیشه و آینه. از ساخت میز شروع شد. این چیزی که قبل از این رکورد این فیلم حالا هرچی از مستنده تو ذهنم بود بگم، و سفارش یه میز از یکی از دوستای نزدیکم یه عکس به من نشون داد، گفت اینو میتونی بسازی؟ گفتم خب وقتی ساخته کسی و ما هم میتونیم بسازیم دیگه. بعد دیگه با اون کارگاه نجاری که کار میکردم پایش رو ساختیم
بعد ما یه کارگاه دیگه که کار شیشه و آینه رو برام میکرد، بدنه روش رو ساختیم، یعنی بدنه میز آینه رو ساختیم. اصلا تمیز در نیومد. فکر کنم دوستم سروش داره هنوز میزه. تا یه جایی بود که یکی از دوستان آینه ونیزی رو به من نشون داد، گفتش که از اینا اگه بتونی بسازی جالبه. من رفتم دنبالش و دیدم نه اصلا خیلی بازار برهوتی داره به قول معروف، نه کسی ساخته. یکی دو نفر فکر کنم بودن، ولی خب اون چیزی که عکسی که من نشون دادن ایتالیاییه در حقیقت آینه ونیزی، و اون چیزی که من میدیدم خیلی فرق داشت. گفتم خب همین رو ادامه بدم. بعد اتوداشو زدم، چند تا سمپل که اکثرا ایتالیایی بود در بردم و یه 3-4 تا نمونه ساختم. 3-4 تا نمونه که ساختم اولاش با دستگاه برش میخورد و خب تراشاش هم تراشایی بود که اون کسایی که سر اون ساختن اون میزا و کنسولا آشنا شده بودن انجام میدادم. بعد فکرم افتاد که نمیشه که حالا باید کار دست باشه. گفتم الماس دستم بگیرم ببرم، قطعات آینه ونیزی ها رو ببرم. در دقیقاً اولین باریم که الماس دستم گرفتم یادمه، باشه احساس کردم اینقدر باش فاصله دارم. احساس کردم این مهارت خیلی زیادی میخواد، یعنی کار یه هفته یه ماه یه سال نیست. مثلا یه نفر باید 3-4 سال کار کنه که مثلا اینو ببره. ولی خب تو اون لجبازی که از بچگی داشتم و حالا بعد بسازم و اینا انجام دادم. با این منزل پدری انبار متروکه‌ای بود، انبار که نمید بقول انبار خونه دیدین چجوریه که همه چی توش هست. یه گوشه‌شو یه میز گذاشتم و شروع کردم به آزمون و خطا، شروع کردم به ساخت. دیگه هم انبار کم کم پیشرفت کرد و انبار بزرگی هم بود. انبار بزرگ که نه، انبار 2x5 بود. خب خونه قدیمی ها معمولا انباری که بشه توش کار کرد هست. اولا خیلی بچه هست که خیلی پشتکار داره، خیلی صبوره، خیلی تلاش میکنه برای چیزی که میخواد. الان هم با همین کارهایی که میکنه خودتون دیدین پایین که خیلی سخته. فرق میکنه کسی که شرایط کارش راحت باشه، مهیا باشه، کاری انجام بده، با کسی که تو این شرایط خیلی سخت کار میکنه و نتیجه کارش فوق‌العاده است. خروجی ساخته‌های من برای دوستا و آشنایان اطرافم آشنایی با گالری شین بود و گالری زین که بس همون طریق دوستم سروش آشنا شدم باشون. سروش دوستم گفت دو تا دوستاش منزلش بودم، یه بوفه بزرگ ساخته بودم براش، گوشه منزلش بود. این بوفه رو دیدم، گفتم ما یه گالری داریم میزنیم، فکر کنم مثلا 9 سال پیش بود. سروش هم معرفی کرد. یه بار که رفته بودم اون کافه که داشت، گفت اتفاقا اومدی اینجا، این گالری این پایین گالری اسمش رو گذاشتن گالری شین، بریم با هم صحبت بکنیم. و ما هم رفتیم پیاده رفتیم سمت گالری شین. یه فضایی بود درست کرده بودن، خب فکرشون هم نو بود. هنرمندا و آرتیستای ایرانی بودن، همه هر کی یه چیزی داشت دیگه. حالا قرار شد چند تا سمپل بیارم، گفتم تو من چند تا سمپل ساختم. بعد چند تا عکس هم داشتم بهشون نشون دادم و همونجا استارت کار خورد که همکاری کنم باشون.